بهشت بیکرانم، ای چراغ آرمانم، تو نور دیدگانم مادرم. مردمی سربلندی تاجیک و تاجیکستانیان، با این مادر مشفق و مهربان، با این مادری که فلک تاجیک را در عرصه بین المللی معرفی نمود، می فخرد و می بالد که چنین یک مادر دارد. مادر عزیز ارجمند، شکری بودنتان. خداوند مهربان سایه‌تان را از سر ما کم نکند. سلامت سربلند باشید. یک خرسک به خاطره مادر میزنیم. همه کسا